عزیز تلویزیون ملی ایران، به برنامه سخن آشنا خیلی خوش آمدید. امشب خیلی خوشوقتم که دوست عزیزم و خانم هنرمندی که در 20 سال اخیر در لس آنجلس افتخار آشناییشون رو داشتم مهمان من هستن. خانم هما پرتوی کسی هستن که همه شما با کارهایشون، نقاشیهایشون و سابقهشون در تلویزیون ایران آشنایی دارید. خانم پرتوی خیلی به برنامه سخن آشنا خوش آمدید. خیلی خوشوقتم که مهمان ما هستید امشب. جالب اینجاست که در سالهایی که شما در ایران در روی تلویزیون بودید، الان 20 سال است که دوستان عزیز مخصوصا در ایران شما رو ندیدن و با کارهای اخیری که در لس آنجلس کردیم و در 20 سال اخیر ما میدونیم که شما نمایشگاه‌های نقاشی که داشتید، برنامه‌های نواری که تازه درست کردید و نوارهای صوتی که درست کردید، چقدر همه ما رو اینجا دلامون رو خوش کرده و باعث افتخار و لذتمون بوده. ممکنه که بفرمایید که چی باعث شد که شما تصمیم گرفتید که این نوارهای شعر رو درست بکنید؟ حتما. ابتدا سلام میکنم به همه یاران هموطن. سپس لازمه تشکر کنم از شما خانم دکتر هما محمودی که این امکان رو بر من فراهم کردین که امشب با شما باشم و با امواج تلویزیونی با یاران قدیم ارتباط برقرار کنم. شما چون خودتون دکتر روانشناس هستین، براتون جالبه الان بهتون بگم که یک آمیزه ای از تلخی و شیرینی توی ذهن من الان داره میچرخه. شیرینیش همین ارتباطه که مستقیما داره بعد از سالهای سال بین من و یاران قدیمم برقرار میشه و تلخیش به خاطر اینه که چرا این همه سال مفارقت. بعد از اون از من سوال کردین که چرا و چگونه شده که من اخیراً یک آلبومی در آوردم از 5 تا نواری که حاوی شعر. ابتدا به خاطر اینی که به قول فروغ تنها صداست که میماند، گفتم صدایی بمونه یادگار از همون زمانهایی که گوش هموطنان عزیز من با صدای من آشنا بود. البته شما انقدر قشنگ شعر دکلمه میکنید که همه عاشق این هستن که تشکر میکنم. حتی شاعرها هم که وقتی میان میشنون که شما شعرشون رو دکلمه میکنید، همه میگن که نوعی که خانم پرتوی شعر ما رو خوندن به دل خودمون بیشتر نشست. این دیگه مایه نهایت افتخار منه که خود شاعر این حرف رو بزنه. شاید خانم دکتر به این دلیل باشه که من به شعر عشق می‌ورزم و حالا اگر ادعایی نباشه لااقل شعرهایی که میخونم فکر میکنم که میفهممش. بیشتر از فهمیدن شاید باید بهتره که بگم تو دل خود شاعر میرم و دلم میخواد که اون چیزی که شاعر حس کرده تا جایی که برام امکان داشته باشه اون رو نشون بدم و با صدا به مردم عرضه کنم. ولی یه دلیل دیگه ای که من تو این جهان ماشینی امروز 5 تا نوار شعر 5 ساعت کم نیست در آوردم، شاید به این خاطره که من فکر میکنم که در یه دورانی وقتی که بشر تو چرخای ماشین امروزی گیر کرد، شعر اون اعتبار و ارزش کهن و قبلی خودش رو یه مقداری از دست داد. ولی ما نباید فراموش بکنیم که شعر توی ضمیر ناخودآگاه ما عجینه، ما داریمش تو فرهنگمون، باهاش زندگی کردیم و باهاش زندگی میکنیم. علاوه بر اون چون شعر آرومه، چون وزن و صدای یک نواخت داره،
چون که کلماتش همراه با موسیقیه، یه نوع موسیقی درونی خودشه، خیلی بهتر از نثر گاهی از اوقات میتونه به جان درونی ما بنشینه و اون اثری رو که باید بذاره در درون ما راحت‌تر از گاهی از اوقات راحت‌تر از نثر میذاره. توی ناخودآگاه ما نشست میکنه و میشینه و توی اون ژرف‌ترین لایه‌های ذهنی ما حرکت میکنه. بنابراین شعر رو ما نمیتونیم دست کم بگیریم. اون ارج کهن قبلیش رو باید به خاطر داشته باشیم. به این خاطری که جرأت کردم 5 تا نوار شعر در بیارم. من میخواستم این آلبوم رو نشون بدم که البته 2 تا از نقاشی‌های شما روی جلدش هست و البته از شما به غیر از خواندن شعر ما توقع دیگه ای نداشتیم، ولی حرفی که زدید اینجا در این آلبوم یک شعری نوشتید از اوستا. اوستا. از اوستاست. بله از اوستاست. از اوستاست. اگر ما درختان را گرامی بداریم آنها را هرگز با بی‌دردی نمی‌بریم. و الان که و موضوع این که با درست کردن نوار شما کاغذ مصرف نکردید. بله. و لخت گذاشتم نوارا رو و نوارها رو لخت گذاشتید و باعث شده که به محیط زیست هم کمک بکنید و درختها رو نبرید و از این و در ضمن آلبومی فوق‌العاده نفیس درست کرد. جالب اینجاست که از وقتی که این آلبوم در اومده من همیشه وقتی خونه کسی میرم هدیه‌ای قراره ببرم براشون، فکر میکنم که این نوارها و ویدیویی که شما دارید از هر هدیه‌ای قشنگتر و با ارزشمندتره، چون که فرهنگ به خونه کسی میره و زیبایی میره و این نوارها رو من توی ماشین ها میبینم که چقدر قشنگه که صبح که روزش آدم شروع میکنه با صدای قشنگ شما و این شعر قشنگی شروع بکنه. خیلی خیلی زیباست. شما در ضمن هم یک نواری درست کردید که ویدیوه که برای از نقاشی هاتون و روی قسمت های شعر و قسمت زن شما مخصوصا میخواستیم که روش الان یه مقدارش رو نگاه بکنیم، چون که علاقه شما به زن و طرز فکر زن و اینکه اون هنرهای درونی و احساسات درونی زن چطور هست و مخصوصا به عنوان نقاش خودتون چه احساساتی دارید، برای من همیشه جالب بوده و اینکه تونستین تو نقاشیاتون این توی این نواری که درست کردید قسمت زن رو به چه قشنگی تشریح کردید. همیشه هم شما یعنی نقاشی شما یه مقداری دردناکه، مثل این که با درد همیشه توأمه. احساس درونیتونه یا درد رو شما لمس میکنید، باهاش نزدیک هستید؟ چطور این حالت ها رو برای شما اتفاق میفته؟ واقعیت امر اینه که شما گفتین روی زن، من به طور کلی روی انسان کار میکنم و کردم. چرا انسان؟ برای اینکه من فکر میکنم حتی پیشرفت‌های اجتماعی هم به دست انسان‌ها باید انجام بگیره. وقتی یه انسانی دور از خشم، دور از نفرت، دور از اضطراب، دور از پریشونی‌های فکری است، انسان سالم تریه. وقتی یه انسانی در امان از شکنجه و زور و جنگ و خشونت، انسان سالمتری میتونه بمونه. انسان سالمتر طبیعتاً جامعه سالمتری رو میسازه. به این خاطره که من خیلی روی یک فرد، روی یک انسان تکیه میکنم، حالا چه زن باشه چه مرد. منتها خب چون خودم زن هستم شاید عمیق‌تر توی لایه‌های درونی فکری و وجود زن میتونم حرکت کنم. خیلی‌ها به من گاهی از اوقاتم حتی به صورت ایراد به من میگن که چرا اینقدر هما کارات تاریکه. من خانم دکتر برخلاف
اکثریت مردم اصلا از تاریکی نمی ترسن. ببینید ما توی روشنایی سر به هوا را میریم، ولی به محض اینکه رفتیم توی تاریکی چه کار میکنیم؟ یک، کنجکاو میشیم. دو، دقت بیشتر میکنیم. سه، به زیر پاهامون نگاه میکنیم. و این سه تا عاملیه که به انسانیت ما کمک میکنه. کنجکاو میشیم ببینیم چه خبره اینجا، ببینیم تو این تاریکی چی هست، چی پیدا میشه. و اون حالت سر به هوایی رو میذاریم کنار، دقت بیشتری میکنیم، پایین دست رو نگاه میکنیم، زیر پاهای خودمون رو نگاه میکنیم. و این خودش یه هنر بزرگیه. خیرگی نور گاهی چشم ما رو به تاریکی میبنده. ما باید بتونیم توی تاریکی حرکت کنیم. البته به نظر من چراغ به دست باید توی تاریکی حرکت کنیم و خب اون چراغ معرفت ماست. یعنی اگر این چراغ معرفت و این چراغ آگاهی رو دستمون بگیریم، توی تاریکی حرکت کنیم، اون وقت حتما به سوی نور میریم. شما وقتی که تو کاراتون خیلی یعنی که چرا شما منظره نمیکشید همیشه انسان و اینکه دردها رو و خشونتها رو و همون تاریکی ها رو تونستید به این زیبایی ارائه بکنید. حقیقتا هر فردی که جلوی تابلوهای شما این نمایشگاه قبلی که داشتید در لس آنجلس، من عکس العمل افراد رو میدیدم که چقدر تحت تاثیر قرار گرفته بودن و همونطور که گفتید به لایه‌های مختلف نگاه میکردن که چطور باید با اونا در تماس بود و لمسشون کرد. نواری از شما دارن نشون میدن. شکنجه و اعدام و حمله های بدنی نیست که بیشتر قربانیانش مردها هستند. آیا جنایت را تنها با قطره های خون باید شناخت و کشتار گلهای مهربانی جرم نیست؟ به نظر من زن تحقیر شده و مچاله، زن خیابانی، زن گرفتار بیهودگی و خرافات، زنی که هیولای جهل بهش چنگال انداخته، زنی که بودن و موجودیتش همانند یه سنگواره تاریخیه، چهرش همانند یک مرد اعدامی قابل ترحمه. نقش پرنده گمنامی در سنگواره دورانم بعد از رسوب هزاران قرن. پرواز چیست؟ نمیدانم. می‌پرسی این همه دست چه نقشی در این نقوش دارن؟ به نظر من دستها پس از چشمها نمایانگر حال درونی ما هستند. جلادانت شکنجه بسیار کنند، بس بدترت از شکنجه در کار کنند. تن هیچ دل و جان تو آزار کنند، بر هیچی و پوچی تو اصرار کنند. آیا فقط مسیح؟ ریچه آزادی باز کن به زندانم.
چقدر جالب بودش این کار شما، مخصوصا صدای خودتونم که روش هست خیلی قشنگه، خیلی زیباست. جالب اینجاست که شرکت کتاب الان این نوارهای شما رو اینطوره، بله اونجا فعلا اونجا دادم. بله فعلا اونجا دادید و که دوستانم که اگه علاقه‌مند باشن میتونن با شرکت کتاب تماس بگیرن که براشون بفرستن. خانم پهلوی شما کی شروع کردیم به نقاشی؟ والا اگه بخوام تاریخچه‌شو بگم اصلا یادم نمیاد از کی ولی اجازه بدین به نوعی مرتبط میشه به سوال آخر شما، کار نقاشی من که از من پرسیدین که چرا اینقدر با دردها عجین هستم تو کار نقاشی. شما خودتون به عنوان روانشناس میدونین که بشر به طور کلی از برخورد با واقعیت‌های کمی گریزانه، اما بزرگترین هنر ترسیم زشتی ها با زیباییه. وقتی که زشتی های جهان و اجتماع با زیبایی ترسیم میشه، حسنش این خواهد بود که ما ازش نمی گریزیم، ازش فرار نمی کنیم، بهش نگاه می کنیم، بهش توجه می کنیم و با این توجه و نگاه کردن طبیعتاً به عمق دردها میتونیم راحت پی ببریم. چرا گفتم این به سوال آخری شما متصل میشه؟ برای اینکه من یادمه از خیلی بچگی حتی مسائل بسیار کوچیک بچگانه به محض اینکه اذیتم میکرد، حالا شاید نه استعداد رو به این خاطر داشتم که نقاشی رو به صورت ارثی از طرف پدر مادرم دارم، آنن پناه میبردم و اون حال درونی خودم رو به یه شکلی با مداد و روی تیکه کاغذ از همون موقع اون رو میکشیدم و این آرومم میکرد، راحتم میکرد. یعنی احساسات خودم رو با تصویر روی کاغذ می آوردم. بعداً خب هرچی زمان گذشت با خودم فکر کردم که خب این یه تفکر فردیه، ولی وقتی که میاد روی بوم، وقتی که عرضه میشه به مردم، یواش یواش یه تفکر فردی بدل به یه تفکر اجتماعی میشه و این خودش از طریق هنر یه راهیه برای برقراری یک ارتباط بین هنرمند و دیگران. تحصیلات شما هم در قسمت نقاشی بوده؟ نه، من ادبیات فرانسه خوندم. نقاشی رو همیشه به صورت ارثی داشتم، همیشه کار میکردم. پدر بزرگ من خودش یه نقاش و یه خطاط خیلی زبردستی بود و تمرین کردم. حتی تو کارهای سه‌بعدی من دیدین که بعضی از کارهای من سه‌بعدی چشم رو کاملا گول میزنه، آدم نمیدونه واقعیت، نمیدونه نقاشیه، نمیدونه چی هست. حتی تکنیک این نقاشی های سه‌بعدی رو هم با خودم درش آوردم. تکنیک و کار شما و نوع کاری که میکنید حقیقتا منحصر به محبت دارین خانم دکتر. سبک کار شما چیه؟ والا راستش رو بخواین دیگه اون تقسیم بندی رو که قبلا برای سبک نقاشی میکردن، جهان امروز خودتون بیشتر آشنایی دارین باهاش. جهان امروز پس از شناخت DNA و این پیشرفت های جدید اینقدر فردیت داده به مردم، اینقدر مردم رو ضمن اینی که وجه اشتراک دارن به طوری از هم جدا کرده که اصلا دیگه جهان امروز قبول نمیکنه که ما تقسیم بندی کنیم، قوطی‌های متفاوت بذاریم و نقاشی‌ها رو هر کدوم رو تو این قوطی‌های متفاوت بریزیم. دنیای امروز برای هر فردی سبک کار خودش رو بهش متصل میکنه. یعنی هر انسانی سبک کار خودش رو داره، چرا که هر نقاشی یا هر اثر هنری درست زائیده تراوشات فکری درونی هر انسانه. ولی اگر بخوایم تا یه حدودی به یه جایی بحثش بکنیم، میره توی سبک اکسپرسیونیستا که یک حالی رو بیان میکنه، یه دردی رو ازش صحبت میکنه، یه نهفته‌ای رو آشکار میکنه. من همیشه اکسپرسیونال برای خوشم می اومده، چون که فکر کنم که یک کمی حالت این دارن که نه تنها حس میکنن در اجتماع چه میگذره، بلکه کمک میکنن که به آینده اجتماع یک نظری دارن و حتی یک
نمیخوام بگم پیشگویی میکنن، ولی چون که حسشون خیلی عمیقه میتونن احساس بکنن که این جامعه‌ای که توش ظلم، ناراحتی، مشقت، درد به چه نوعی داره، به چه جهتی داره پیش میره. اینطوره. و کارهای شما هم حقیقتا میبینیم که اینها رو نشون میده. اون نقاشی‌های سه‌بعدی که گفتید فوق‌العاده همه دوست دارن و مورد علاقه همه هستش. رنج‌ها و سیم‌ها، سرد و خاکستری، پیامی از آنها برای ما. اوراق شعر ما را بگذار تا بسوزد، لبهای باز ما را بگذار تا بدوزد. سرود غربت من بی صدا و خون‌آلود، آری در این دیار در غربتی به وسعت اندوه و انتظار، ما با زمان به سوی فنا کوچ می‌کنیم. تالار بزرگ خانه خالی شد از پیکرهای مرده و زنده. با اجازه شما یک چند پیام بازرگانی گوش میکنیم و بعد در خدمتتون هستیم و دوستانی هم که دوست دارن با شما بعد از این همه سال صحبت بکنن دعوتشون میکنیم که به ما زنگ بزنن. بسیار خوشحال میشه. تلویزیون ملی ایران تقدیم می کند. مجربترین برنامه سازان و تهیه کنندگان متعهد برای اولین بار در تاریخ غربت نشینی در یک تلویزیون 24 ساعته ملی و مردمی گرد آمدند تا با تهیه برنامه‌های ارزنده و متنوع در طول شبانه روز ندای عشق و آزادی را سر دهند و همچنین همگام با ملت در جهت آرمان‌های مقدس تا رسیدن به آزادی گام برمی‌دارند و از حرکت نمی‌ایستند و در مقابل هر ظلم و بی‌عدالتی قد علم می‌کنند. تنها رسانه ملی و مردمی در سراسر جهان، تلویزیون ملی ایران. برای تهیه کارت‌های اشتراک جهت دیدن برنامه‌های NITV به نمایندگان فروش کارت‌های تلویزیون ملی ایران در سراسر جهان مراجعه فرمایید. قیمت کارت‌های اشتراک تلویزیون ملی ایران در انگلستان 100 پوند، در اروپا 160 یورو، در دبی 120 دلار، در اسرائیل 145 دلار. این قیمت‌ها با احتساب مالیات برآورد شده است.
هتل و رستوران هرن هاوس افتتاح شد. از ساعت 5 بعد از ظهر تا 11 شب با غذاهای لذیذ ایرانی آماده پذیرایی است. قیمت مناسب، غذای عالی و مکانی زیبا برای شما و میهمانان شما با امکانات نامحدود و کادر متخصص آماده برگزاری جشن‌های عروسی، تولد و همه نوع مراسم شما. سفارش غذا برای منزل پذیرفته می شود. هدف ما رضایت شماست. هتل و رستوران ایرانی هرن هاوس، سیکرلند شراسه 119 22 143 هامبورگ. تلفن 2049 40 675 66 415. در دفتر حضور غیاب موسیقی، در دشت سرخ عشق، در سکوت برهنه شب، او همچنان رویای نیمه تمام شرق است. رویایی به نام فردانه، غزلی به نام بازگشت. She's back. شرکت بنتلی دایموند ایمپورترز در ایالت نیوجرسی برای تهیه و خرید انواع بریلیان در خدمت هموطنان عزیز است. بریلیان های شرکت بنتلی دایموند ایمپورترز دارای شناسنامه از معتبرترین مؤسسات آمریکا نظیر انستیتوی بین‌المللی جمولوژیکال، انستیتوی جمولوژیکال ایالات متحده آمریکا و شورای عالی الماس و بریلیان دایموند های کانسل است. شرکت بنتلی دایموند ایمپورترز با قیمت‌های استثنایی در سراسر آمریکا در خدمت شماست. قبل از خرید هر نوع بریلیان با ما مشورت کنید. برای خرید انواع بریلیان و یا سفارش انگشتری به دلخواه خود با شماره تلفن 1-836-633-2200 و یا به وسیله فکس با شماره 732 974 0264 تماس بگیرید. ما برای ارسال سفارشات شما به هر نقطه ایالات متحده آمریکا آمادگی داریم. کلیه کارت‌های اعتباری معتبر پذیرفته می شود. رستوران جوان، محیطی دلنشین با سرویس کامل و دلخواه، تجربه‌ای به یاد ماندنی از غذاهای خوش‌طعم ایرانی، آماده شده با محصولاتی با کیفیت تازه و عالی. غذاهای کم نظیر برای شما و میهمانانتان در رستوران جوان. تلفن 310 207 5555. حتی در تنها منطقه روی زمین که برنج باسماتی تولید می شود، برنجکاران با تجربه به سخنان این پیر دیر گوش می دهند، چرا که او با توجه به عمر طولانیش آنچه را که باید در مورد تولید برنج باسماتی بداند می داند. اخیراً برنجی با چنان کیفیتی به دست آمده که حتی او نیز در گذشته مشابه آن را به خاطر ندارد. او می گوید این عالی ترین برنج باسماتی است که من تا به حال به عمل آوردم و از همکنون در کلیه فروشگاه ها در دسترس همگان است. نام این برنج تیلدا پیور باسماتی. او کیفیت این برنج باسماتی را تضمین می کند. تیلدا خالص ترین برنج باسماتی. در خدمت خانم هما پرتوی، نقاش معروف هستیم که لطف کردن امشب تشریف آوردن به استودیو و کارهای قشنگشون رو با خودشون آوردن. شاید چیزی که دوستان ندانند درباره خانم پرتوی این است که در سالهایی که بعد از انقلاب در لس آنجلس مقیم بودن، به خیلی از افرادی که در لس آنجلس هستند یا قبلا بودن کمک‌های بزرگی کردن. ایشون کلاس‌هایی
در قسمت تمرکز دارن که از پیرزن پیرمردهایی که شاید میترسیدن دارن حافظه‌شون از دست میدن تا بچه‌های جوانی که در سر امتحانات ترس و هراس داشتن کمک کردن و خیلی ها رو که اضطراب داشتن، ناراحتی داشتن، حقیقتاً محلی بودن، جایی بودن، کلاس‌هایشون ملجأ خیلی از افراد بوده و اگر بگم که هزاران نفر رو کمک کردن مبالغه نیست. ممکنه درباره کلاساتون و کاری که میکنید و نوع شیوه درس دادنتون صحبت بکنید؟ چرا نه، اونقدری که جا داشته باشه و اجازه بده وقت تلویزیونی ما. حقیقت امر اینه که وقتی به دیار غربت سرازیر شدم، دوره بر خودم نگاه میکردم، میدیدم که شما خودتون میدونید که غربت سخت کار جاییست. آسونی نیست. بله. افسردگی میدیدم، اضطراب میدیدم. به دنبال افسردگی و اضطراب میدونین که اولین ضایعش گم کردن حواس و حافظه است و بعد میدیدم حافظه ها از دست رفته، حواس ها پرت شده. من چون خودم این تکنیک رو یه مقداری باش آشنا بودم، فکر کردم که شاید کمکی باشه برای یاران هموطن عزیزم در این طرف مرز که این کلاس ها رو بذارم و یه مقداری بهشون کمک کنم. این شد که برگزار کردم. پایش بر مبنای آرامشه که انسان ابتدا بتونه این آرامش درونی خودش رو پیدا بکنه و بعد با یه مقداری اصول و اسلوب یاد بگیره که چطوری مغز رو نگه داره سر حال و پرورش بده و نذاره توی سراشیبی فراموشی بیفته. رضایت دارم از این کار خودم و خوشحال هستم که تونستم این کار رو. حتما خیلی قشنگه وقتی میبینید که یک کسی که میترسیده حافظش از دست بده یا بچه جوانی که در دانشگاه امتحاناتش مشکل بوده میاد و به شما میگه که چقدر حس خوبی هستش که بتونید یه همچی کمکی بکنید به افراد. رضایت خاطر خیلی قشنگه. و میدونید و مثل که توی این شهر ما هم که خیلی از این هنرپیشه ها لازمه که حفظ بکنن سناریوهایی رو، خیلی به کمک شما احتیاج دارن که بتونن اون حضور ذهن رو داشته باشن. در واقع خانم دکتر ما هممون نیاز به هوش و حواس خودمون داریم، برای اینکه به نظر من پیری فقط چین و چروک صورت نیست. حواس به محض اینکه میره، حافظه به محض اینکه از دست میره، خیلی ما خودمون رو تو گودال تاریک پیری میبینیم و خیلی همچه خوشایند. ماشاءالله خودتون هم که حافظه‌ای که دارید و شعاری که حفظ هستید، همیشه در هر جامعه مجلسی هست بدون اینکه نوتی داشته باشید، بدون اینکه کاغذی دستون باشه، همه رو میتونید از حفظ بگید و خودش نشون میده که کاری که درس میدید چقدر رو خودتون مؤثر بوده. محبت دارین. در واقع حافظه خود منم دست ساخته است، خداداد نیست. یعنی روش کار کردم بله. و همون رو به بچه ها یاد میدم. منظورم بچه، البته همه بچه نیستن ولی منظورم شاگردای کلاس. کلاس نقاشی هم درس میدین شما؟ نه دیگه وقتی نمیمونه خانم دکتر برام. دیگه این کلاس ها از کار خود نقاشیم هست. کاش که میتونستم اون کارم بکنم ولی دیگه وقتی باقی نمیمونه. شما وقتی در ایران بودید در کار طراحی هم مثل اینکه یا توی در تلویزیون من میدونم 10 سال خدمت میکردید. کارتون چی بود در ایران؟ ابتدا شروع شد با گویندگی و شعرخوانی. من اولین چهره زن در تلویزیون ایران بودم. خیلی جالب بود. اون اولین شبی که تلویزیون میخواست افتتاح بشه، توی یکی دو تا از میدونای شهر تلویزیون ها رو به تیرای چراغ برق وصل کرده بودن و مردم گروه از غروب اومده بودن اونجا جا گرفته بودن که ببینن از توی این جعبه جادویی چی در میاد. تماشا کنی اون چیزی که انقدر اون روز عجیب بود برای مردم امروز چقدر عادی و معمولی شده. بله با گویندگی شروع کردم و بعد شعرخوانی، شعر میخوندم. وقتی که موسیقی اجرا میشد من شعر دکلمه میکردم به اصطلاح. بعد طراحی لباس صحنه رو به عهده گرفتم که روی باله و فولکلور و اپرا کار میکردم و کار صحنه میکردم و سپس البته کار اصلی خودم که نقاشی بود. با هنر نقاشیم در واقع کار
لباس صحنه رو من اجرا می‌کردم. لباس صحنه برای جشنواره ها بود و برای نه تالار برای رودکی؟ تمام برنامه هایی که به نحوی مثلا فرض کنیم که رقص های فولکلوریک ما میومد، محلی ما میخواست بیاد روی صحنه، هیچ وقت یک کسی که میخواد بیاد روی صحنه رقص محلی رو برقصه روی صحنه نمیتونه اون لباس سنگین واقعی محلی رو بپوشه. باید ظاهرش هم اون باشه، نشون دهنده اون باشه، کاملا درست باشه، ولی باید سبک باشه و این خودش یه هنریه که آدم چگونه این لباس رو به تن اون رقصنده بتونه بپوشه. و اصالت لباس. بله. و اینکه چه لباسی در اون دوره چی میپوشیدن، چطور بوده. هر محلی چگونه میپوشیده، چه کار میکرده. اون وقت برای تلویزیون هم برای برنامه‌های مختلف طراحی میکردی؟ برای تلویزیون نه، به غیر از شعرخوانی موسیقی کلاسیک رو تفسیر میکردم در تلویزیون، برای اینکه تازه شروع شده بود به اینی که مردم عشق بورزن به موسیقی کلاسیک و خب زیاد آشنا نبودن. من بعد از سعدی حسنی که بنیانگذار آشنایی موسیقی کلاسیک در ایران بود، روان شاد، و بعد از برادرم هوشنگ پرتوی، موسیقی کلاسیک در تلویزیون به عهده من گذاشته شد و گروه هایی که می اومدن یا کسانی که خودمون توی ایران داشتیم، هر وقت که قطعه اجرا می شد من شرح می دادم، یک کمی تفسیر می کردم که چگونه است این قطعه و بعد اون موسیقی اجرا می شد که یک کمی بینندگان آشناتر باشن به موسیقی. هنر رقص فولکلوریک در ایران چیز پدیده جدیدی بود. بله، برای اینکه ما این رقص رو داشتیم همیشه، ولی پنهان تو خود هر کدوم از قسمت‌ها تو خود قبیله خودش بود. گروه های ما می رفتن مطالعه می کردن، نوت ور می داشتن، طرح ور می داشتن، چه از نظر لباس، چه از نظر فرهنگ و چه از نظر حرکت. حالا حرکت حتما لزوما رقص نیست، ولی خب حرکت و رقص یه تشابهی به هم داره، یه نزدیکی به هم داره. اینا برای اینکه از بین نره و حفظ بشه، اینا همه تهیه می شد و بعد همه اصالت به اصطلاح لباسا اون از طریق من انجام می شد که همه ثبت و ضبط می شد از نظر رنگ و از نظر فرم و از نظر کیفیت نوع پارچه و نوع دوخت. حتی به قدری در جاهای مختلف دوختهای مختلف داشتن که آدم حیرت می کرد. مال خودشون بود ولی خیلی جالب بود. اینا رو همه رو ما مطالعه می کردیم و می آوردیم و بعداً می اومد روی صحنه. پارچه هایی هم که مصرف می کردیم مثل این که خیلی هاشون همون تولید ایران بودن. بله، تمامش تولید ایران بود. بله. و جالبه که شاید کارهایی که شما کردیم باعث شده بعضی از این لباس هایی که الان هنوز ادامه داره دوستان دوست دارن بپوشن در لس آنجلس و جاهای مختلف دنیا. بله. حقیقتا شروعش با کارهای شما بود. چرا نه، من خودم اگه دقت کرده باشین گاهی خودم هم این کاری میکنم. اکثر اوقات لباس محلی خودمون رو میپوشم برای اینکه بهش عشق می‌ورزم و دوستش دارم و براش احترام دارم. و یک مدتی در ایران و همینطور هم در خارج از ایران خیلی خانم ها علاقه‌مند بودن، هنوزم هستن. میبینیم که بین افراد این توسعه پیدا کرده و کار شما بود و شروعش با شما خیلی کار قشنگی بودش. شما شعرخوانی رو از کجا علاقه‌مند شدید بهش؟ در واقع همیشه به شعر علاقه‌مندی داشتم. وقتی برای افتتاح تلویزیون از من خواستن که برم گوینده بشم، گویندگی من در تلویزیون به این علت شد، به این علت من رو صدا کردن برای اینکه خاطرم میاد، یه خاطره کوچیکی ازش دارم. خاطرم میاد یکی از رادیوها در ایران یه مسابقه گذاشته بود که کدوم قسمت از کدوم موسیقی رو بیشتر میپسندین و چرا. من یادم یه قسمتی از یه موسیقی رو نوشتم که اون موقع فقط مثل این که 15 یا 16 سال داشتم. یه قسمت رو نوشتم و شرح دادم و برنده این مسابقه شدم. حالا برای یه دختر 15-16 ساله یه سرویس غذاخوری برنده شدم. حالا به دردم البته نمیخوره ولی خب به هر حال گرفتمش برای خونه. بعد به من گفتم بیا اینو خودت پای رادیو بخون پشت میکروفون. حالا دختر
نوجوانی بودم و رفتم به هر حال اینو خوندم. این مونده بود، گاهی از اوقات اینو تکرار میکردن. وقتی که تلویزیون خواست باز بشه، شروع بکنه به کار، دنبال این صدا گشتن، من رو پیدا کردن و من رفتم تلویزیون رو کارش رو آغاز کردم. پس از اون به من گفته شد که برای همراهی با ارکسترهای مختلف شعر رو بیا اجرا کن. از اونجا من دیگه شروع کردم به این که چون با شعرم آشنایی داشتم، میشناختم و عشق میورزیدم به شعر و به قول شما حافظم هم بد نبود، میتونستم از حفظ بخونم، اینه که آمیزه این 2-3 عامل باعث شد که در تلویزیون ایران شعر میخوندم قبل از اینکه موسیقی اجرا بشه. جالبیش اینه که در اون موقع تلویزیون ثابت بود. بله اینطوره. و چهره زن و اینکه یک زن یک برنامه اجرا بکنه خیلی کم بودش در ایران. اینطوره بله. و شما یعنی به قول امریکایی‌ها رول مدلی بودید و الگویی بودید برای خانم‌های دیگه که این جرأت رو بکنن، شعر بخونن در مجامع، اقلا بدونن که این کار میشه و چقدر سطح تحصیل خانم‌ها و علاقهشون به ادبیات به خاطر این بالا رفت و حقیقتا ما مدیون شما هستیم همه این کارا رو. امیدوارم همه انسان‌ها بتونن مثمر یه ثمر کوچیکی بشن. من خودم رو نمیدونم ولی به هر حال خوشحال میشم اگر این گونه بوده. نه شما خیلی از کارهایی که کردید هم سنتی بوده کارتون، هم ایرانی بوده، نه اینکه سنتی بوده، هم ایرانی بوده و هم کارهایی که کردید درها رو برای خیلی خانم ها باز کرده در دنیا. یعنی اینکه وقتی که شاید دید ما همش به اروپا بود و به کارهایی که خب من مثلا خودم ژان دارک میرفتم و شما هم با ادبیات فرانسه کار میکردید، دید همش این بود که به غرب نگاه بکنیم و به کسانی نگاه بکنیم که ادبیات فرانسه، شکسپیر، یعنی تحصیل کرده بودند و شیک بودند، شاید اون بود. در صورتی که شما آمدید و گفتید که ما چه گنجینه های بزرگی داریم، چه خزانه غنی داریم در ایران که میتونیم که ازش لذت ببریم و به عنوان یک زن شما میتونید بیایید برنامه‌ای به اون سنگینی، به اون وقار، به اون زیبایی اجرا بکنید و به بقیه این اجازه رو بدید که روی اون فکر بکنن و انجام بدن. کارتون در تلویزیون در اون موقع اول البته با بدون موسیقی بود و بعد هم که با موسیقی همراه شد، خیلی خیلی جالب بود و خیلی باعث زیبایی. و همینطور هم که کاری که شما در روی کاستوم ایران یعنی لباس‌های محلی ایران کردید، کدوم خاطره براتون جالب تره از روی باله و رقص‌های فولکلوریک؟ الان شما قبل از اینکه اینو به شما جواب بدم نکته جالبی رو گفتین که خیلی نگاه به طرف غرب بود. من خودم یه اعتقادی دارم، من میگم ما آگاهی و شناخت رو باید به غرب داشته باشیم، برای اینکه به هر حال اونا هم برای خودشون گنجینه بزرگی دارن. اون کمک میکنه به اینی که وسعت فکری ما زیادتر بشه. طبیعتا وقتی که این وسعت فکری بیشتر شد، گسترده تر شد، اون وقت راحت تر میتونیم روی سرزمین خودمون کار کنیم، اون وقت دقیق تر میتونیم فرهنگ خودمون رو بشناسیم. من شاید باور کنید همین کار رو کردم. فرض کنید که اگر من با موسیقی کلاسیک آشنایی داشتم، همیشه به خودم میگفتم آشنایی با موسیقی کلاسیک بیشتر به من کمک میکنه که تو بطن موسیقی عمیق خودمون بتونم برم. اون یه آگاهیه و این هست که آدم راحت تر میتونه حرکت بکنه، بره تو دلش و تو درونش. این کار رو میکردم. خاطرات خب خیلی زیاد هست. من عشق می‌ورزیدم به کار. نمیدونم، همیشه فکر میکردم وقتی یک کاری رو روی صحنه می آوردم، همیشه برام مثل یک نقاشی بود، دقیقاً مثل یک تابلوی نقاشی بود و دوست می داشتم که همون اندازه جذابیت یک تابلوی نقاشی رو داشته باشه.
قشنگترین خاطره که دارم اینه که یعنی شاید خاطره جالبیه. ما یه دفعه یک صحنه درست کردیم که یکی از نقاشی‌های قدیم ایران رو گذاشتیم به صورت مینیاتور. تمام رو زندش رو من با آدم و لباس درست کردم. صحنه رو طوری درست کرده بودیم که وقتی که پرده رفت کنار هیچ کس نمیتونست بفهمه که این آیا نقاشیه یا اینکه این الان حرکت میکنه. و یکو با صدای موزیک همه شروع شد به حرکت. من هیچ فراموش نمیکنم که ولوله شد اون شب، برای اینکه همه دیدن که یه عکسی ناگهان جاندار شد و قسمت‌های مختلف شروع کردن حرکت کردن. خیلی جالب بود. البته خب یه مقداری با نور و اینا هم فریب داده بودیم چشم رو که تشخیص داده نشه که ابتدا این آدم زنده است و به صورت نقاشی در بیاد. و بعد وقتی این آدم‌ها حرکت کردن، نقاشی‌های اون پشت همه خودش نقاشی بود عین این آدما. من خودم یادم میاد دونه دونه لباسا رو خودم با دست خودم همه رو عین نقاشی کرده بودم. روی پارچه؟ بله. چقدر جالب. خیلی کار میبره اینجور کارا. خب گاهی از اوقات دیگه ظرافت میبردیم تو کار و وقتی که عشق باشه آدم همه کار میکنه. شما وقتی که در نقاشیاتون در لس آنجلس ما خیلی علائم جنگ و علامت زندان و شکنجه میبینیم، اینا برای شما چه معنی داره؟ سوال جالبیه خانم دکتر. یکی این که خود من اصلا به نظر من جنگ و زندان و شکنجه یه مهر ننگ به پیشانی متمدن دنیای امروز. سپس این که همه اینها اینجا الان خیلی به دل خود شما می نشینه برای اینکه خودتون رو این زمینه کار میکنین. همه اینها زندان واقعیه که واقعا یک کسی پشت میله زندان بره نیست. همیشه یه جنگی که بین دوتا کشور انجام بگیره نیست. همیشه یه دربندی نیست که یک کسی رو یه جا حبسش کنن. در واقع من با نشون دادن این جنگ و زندان یه مقداری هم از جنگ‌های درونی، از زندان‌های درونی صحبت میکنم. بعضی وقتا خیلی دردناکتر هستن تا زندان‌های خارجی. من درون پیله افکار خود زندانیم، بند و زندان مرا سنگ و در و دیوار نیست. ما وقتی که گرفتار زندان‌های درونی خودمون هستیم آدم مضمحل بدبختی هستیم. این زندان‌های درونی باید باز بشه. ما وقتی تو درون خودمون کشمکش داریم، این کشمکش مثل یه جنگ بیرونی فرق نمی‌کنه، شاید بدتر، برای اینکه یه انسانی وقتی مضمحل میشه یه جامعه مضمحل میشه برابر باهاش. اینه که همه اینا زندان و شکنجه و حبس واقعی نیست، زندان‌های درونی ماست، جنگ‌های درونی ماست، دیوارهای درونی ماست. ما فقط پشت دیوارهای مرزی خانم دکتر محمودی نمیمونیم، ما پشت دیوارهای درونی خودمون میمونیم. خانم پرتوی، من می‌خواستم از شما خواهش کنم که به یاد تلویزیون ثابت، به یاد سالهایی که شما برای ما شعر خوندیم و لذت بردیم از صدای شما، از دکلمه شما، برای دوستان تلویزیون یک شعر کوچکی دکلمه بکنید و مهمان ما رو بکنید با این کار. حتما با کمال میل، ولی میخواین که یکی از نوارا رو بذاریم که هم صدا بیاد و من و شما با هم گپی میزنیم و یعنی با هم هستیم و دلم میخواد چون همراه با موسیقیه راحت هر کدومش انتخاب بکنین. مثلا فرض کنیم که دومیشو ممکن دفعه دیگه که شما تشریف آوردید بتونیم این کار بکنیم، ولی حقیقتا دلم میخواد دوستانمون این نوارا رو لذتش رو ببرن که چقدر نوارهای قشنگی است. از اینکه خانم پرتوی این نوارها رو اگر یاد دکلمه‌شون افتادید و دلتون برای دکلمه‌هایشون تنگ شده، حتما از این نوارها من فکر کنم که لذت خواهید برد. دکلمه ایشون هیچ کسی من ندیدم که مثل شما دکلمه بکنه. چقدر منو شرمنده میکنی. و روی نقاشی‌هاشون هم روی کتاب جلد اینها که دو تا از نقاشی‌هاشون هست خیلی زیباست و حقیقتا من فکر میکنم که ایدی خوبیه برای هر کدوم از دوستان و کسانی که به علاقه به فرهنگ و هنر ایران داشته باشن.
حالا چون اسم شعر رو بردین و با نقاشی آمیخته شد، موقعی که نمایشگاه گذاشته بودم یه دختر جوانی اومد جلو، گفت که چه آرزویی برای کار نقاشیت داری؟ نمیدونم چرا فکر میکردم که این دختر لابد فکر میکنه که الان من میخوام بگم که دلم میخواد که نقاشیام به دیوارای مثلا موزه ها یا جاهایی که خیلی اعتبار داره آویزون بشه. خب البته این خواست هر هنرمندی میتونه باشه. به این دخترک جوان گفتم که شنیدم الان ایران خیلی به نقاشی ارج میذارن تازگی ها و آرزو میکنم که یه روزی بتونم یه نمایشگاهی در قلب تهران داشته باشم. احساساتی شدم ناگهان و اونجا بهانه‌ای بشه نمایشگاه هم برای این که من دیداری از یاران قدیم بکنم و دوستان بیان اونا نقاشی های منو ببینن، منم اونها رو ببینم. اگر من بازگردم یکا یک چهره های آشنا را، چه بیتاب و چه غمگین با سرانگشتان حسرت لمس خواهم کرد. اگر من بازگردم خدا داند چه غوغایی چه شوری در وجود مرده و سردم و حتی در فلک ایجاد خواهم کرد. فقط من بازگردم. خیلی ممنون از شما. تقاضا میکنم من باید از شما تشکر کنم که محبت کردین، منو صدا کردین و باز باید شما بیاید و حقیقتا مایه افتخارمه. بینندگان ما رو مهمان بکنید به وجود خودتون، به هنر خودتون، به شعر خودتون و خیلی ممنونم ازتون. تقاضا میکنم و انشاءالله قول بدین که باز در خدمتتون باشیم. با نهایت افتخار. ممنونم. خیلی ممنون. بینندگان عزیز، شب بخیر به شما میگم و قول میدم که باز خانم هما پرتوی رو دعوت بکنیم و از وجودشون لذت ببرید. شب بخیر. قابل توجه بینندگان تلویزیون ملی ایران در سراسر جهان، دفتر مرکزی تلویزیون ملی ایران به محل جدید منتقل شد. از این پس مکاتبات خود را فقط به این آدرس ارسال فرمایید: 16311 بولوار ونتورا، سویت 555 در